راکشی؟ بله بابا اومدم. دخترم من میرم بیرون، بیا درو ببند. و در ضمن ازش بپرس برای شام چی میخوره. به این دلیل نمیگم که مراقبت کردن یا خدمت کردن بهش وظیفه توه. فقط میخوام این فاصله‌ای که بین شما دوتا هست از بین بره. اگه با هم دیگه حرف بزنید اون وقت میتونید کنار هم زندگی کنید. بابا شما یادتونه که منو منع کردین که دیگه شکیلا رو نبینم؟ گفته بودین که خواهر بزرگش اسم و رسم خوبی نداره. توی محل مردم پشت سرش حرف میزنن و نمیخوام که دختر من با همچین آدمایی رفت آمد کنه. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. तुझसे ही फिर अपनी पहली सी मोहब्बत